ایرانیای عزیز دوست داشتنی، مخصوصا اونایی که تو امریکا زندگی میکنید، من خازانه یه سوال ازتون داشتم. چرا دلیل این که وقتی ما تو خیابونی، کوچه، جایی همدیگه رو میبینیم، مسیرامون رو کج میکنیم، میگیم ایرانی اینجاست، بیاد از این طرف بریم، که این از کجا میاد؟ چرا ما وای نمیستیم با هم دیگه کانکشن بسازیم، نمیدونم حرف بزنیم با هم دیگه، کامیونیتیمون رو بهتر کنیم؟ این داستان از کجاست؟ از بعد از انقلابه که همه آدما مشکوکن به هم دیگه، که میگن این واسه اون کار میکنه، این واسه این کار میکنه. این از کجا میاد؟ لطفاً اینو به من خواهش میکنم جواب بدید. ممنون میشم واقعا. مخلص هم هستیم، مخصوصا بچهای قزوین. به اپیزود 4 خوش اومدید. Let's go. چی شد؟ چون نرفت؟ بو. خیلی خوب، خیلی خوب. Hey, how you doing? Good to see you. امروز در مورد آزادی بیاد صحبت کنیم با هم دیگه و قوانین دیگه‌ای که تو امریکا وجود داره. صحبت کردن کلا در مورد قانون و چیزای این شکلی و تاریخ یه خورده ممکنه خسته کننده باشه، مخصوصا واسه الان که آدما 10-15 دقیقه بیشتر ویدیو نگاه نمی‌کنن. به همین خاطر خیلی خلاصه براتون توضیح میدم که خسته نشید، ولی چون موضوع خیلی مهمی هستش در موردش باید صحبت کنیم. آزادی صحبت کردن، آزادی داشتن دین به هر دینی که میخواد داشته باشید، یا آزادی این که بیدین باشید. انواع مختلف آزادیات. در مورد آزادی بیان یه چیز دیگه یادتون باشه. بله، شما میتونید توهین کنید به رئیس جمهور، به شخصیت‌ها، به هر کسی. این به این معنی نیستش که از توهین شما خوششون میاد، ولی قانون این حق رو به شما داده که بتونید حرفی که میخواید بزنید و بزنید. فقط یه لایه خیلی باریکی است که باید حواستون باشه. اگر آزادی بیان شما، صحبتی که میکنید تبدیل بشه به اینکه بخواد جنسیتی یا نژادی و توهین بهش بکنید، اون پذیرفته نیست. بهش میگن هیت سپیچ و شما میتونید زندانی بشید و یا حتی جریمه‌های سنگین خیلی بالایی داره واسش. یه آزادی بیان دیگه هم هستش که در مورد بالاخره روزنامه هاست، در مورد مجله هاست. ببین، حتی تصور این که یک روزنامه یا مجله‌ای بخواد توی امریکا مثل ایران بسته بشه واقعا خنده داره. این اتفاق هیچ وقت توی امریکا نیفتاده و نمیفته. روزنامه‌ها، مجله‌ها بله مشکلات اقتصادی پیدا میکنن، صاحباشون عوض میشه، ولی هیچ وقت به خاطر اینکه یه مطلبی رو نوشتن نمیان بسته بشن. موضوعی که من نگرانش هستم و به نظر من آزادی بیان رو خدشه‌دار میکنه، این قضیه الگوریتم‌ها و هوش مصنوعی هستش. اگر شما صحبتی بکنید که واسه این پلتفرما پول بیشتری بسازه، شما رو با آدمای بیشتری نشون میده، ولی اگر صحبتی بکنید که مفید هم هست واسه جامعه ولی خیلی پولساز نیست واسه این پلتفرما، مثل فیسبوک، مثل یوتیوب و بقیه سوشال میدیا، شما رو به آدمای کمتری نشون میده و در نهایت اون بالانس آزادی بیان رو یه خود از بین میبره. ببخشید اگه این بحث یه خود طولانی شد، موضوع مهمیه، به نظرم باید در موردش صحبت بشه. متمم دوم توی امریکا به شما اجازه میده که سلاح و اسلحه با خودتون حمل کنید. 400 میلیون تفنگ توی امریکا وجود داره که 380 میلیونش دست آدمای شخصیه. یعنی چی؟ یعنی اینکه از تعداد مردم امریکا، بچهای کوچولو، پیرمردها، پیرزنا، تعداد تفنگایی که توی مملکت هستش بیشتر از جمعیت خود امریکاست. ایالت‌های مختلف هم قانون‌های مختلفی دارن واسه حمل کردن تفنگ. این ایالت که کارولینای شمالی هست که من اینجا فعلا هستم، شما حتی میتونید تفنگو بیرون یا روی دوشتون هم حمل کنید بدون اینکه مشکلی داشته باشه. من شخصه باهاش موافق نیستم. اسم منم اینجا زدن به توی این نمایشگاه. بچه‌های ایرانی دیگه هم هستن. یه نمایشگاه اینجا داریم، به خاطر من اینجام قرار بود دیگه 10 روز بمونم ولی خوش گذشته، فعلا یه 2-3 هفته شده. Cool, you're watching mine. Perfect. Is it okay if I do some videos, right? Perfect. اینا کلکشن دوربین‌های عکاسی. جان چی میخوای؟ میریم بازی الان. وایسا، من دارم کار مهم دارم، صبر کن.
از بعضی از این متمم‌ها من باید بپرم به خاطر اینکه در مورد زمان جنگ چیزایی هستش که خیلی به زندگی روزمره ربطی نداره. متمم چهارم امریکا به نظر من یکی از مهمترین متمم هاست و به شما این اجازه رو میده که در حریم خصوصی، حریم شخصیتون امنیت داشته باشید. پلیس نمیتونه همینجوری بیاد تو و شما رو اذیت آزار کنه، شما رو بگیره، دستگیر کنه. باید حتما مجوز داشته باشه اگه بخواد داخل حریم شخصی شما بشه و شما خیلی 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 راحت اگر پلیس بیاد در خونتون رو بزنه میشید بهش بگید که نه، اجازه نمیدم که وارد خونه من بشی و میتونی حتی بهش بگی که از حریم شخصی شما بره عقب‌تر. پلیسا خب خیلی محترم هستن اینجا، معمولا رفتارها خیلی محترمانه است، ولی هنوز قانون این حق رو به شما میده که بتونید حریم شخصی خودتون رو حفظ کنید و نذارید کسی بیاد داخلش بشه. This is my own private domicile and I will not be harassed. Bitch. و حواستون باشه اینجا محل عمومیه، اینجا حریم شخصیه و شما حق ندارید که وارد این حریم شخصی بشید. من این خونه دوستمه و به من اوکی داد که من فیلم بگیرم اینجا. و یه موضوع خیلی خیلی مهمتر اینه که تو امریکا شما حق ندارید به صندوق پستی آدم‌ها و خونه‌ها دست بزنید، نامه بندازید توش اگر واسه اداره پست کار نمی‌کنید. دست زدن به صندوق پستی بهش میگن، اینجا من می‌نویسم که ببینید، میگن بهش میگن tampering with mail، یعنی اینکه دستکاری کردن، دست زدن به صندوق پستی و جرم بزرگیه تو امریکا و میتونه زندانی داشته باشه و جریمه نقدی داشته باشه. اگر واسه اداره پست کار نمی کنید به صندوق پستی آدما دست نزنید، حتی اگر میخواد که یه نمیدونم تبلیغ مغازه‌ای بکنید یا چیزی، نمیتونید این کار رو انجام بدید. اگر شما خدای نکرده کسی رو کشته باشید یا کار خلافی کرده باشید و یا اینکه شاهد باشید واسه یک کار خلافی، میتونید بگید که I take the fifth، یعنی اینکه حرف نمیزنم. حق اینو دارید که اگر چیزی رو دیدید یا کاری انجام دادید میتونید دهنتون رو ببندید، صحبتی نکنید و بگید که I plead the fifth. متممای 6 تا 12 لطفاً خودتون بخونید، ولی شماره 13 به نظر من باز هم یکی از متممای خیلی مهمه که پایان بردهداری تو امریکاست. وقتی که این قانون اومد حدود 400 سال بردهداری که تو امریکا وجود داشت تقریباً تموم شد. به شکل دیگه‌اش هنوز به نظر من وجود داره، ولی این شکلی نیستش که آدما بتونن کسی رو بگیرن، زندانی کنن، ازشون کار بکشن بدون اینکه بخوان پولی بدن. متمم 14 ای شیطونا، متمم 14 اون چیزیه که خیلی از مهاجرا وارد امریکا میشن واسه اینکه بتونن شهروند اینجا بشن، سیتیزن بشن و پاسپورت امریکایی بگیرن. متمم 14 فقط گرفتن سیتیزنشیپی و پاسپورت امریکایی نیست، شما میتونید رأی بدید و خیلی کارهای دیگه انجام میتونید بدید که واسه کسایی که بعداً تو این کشور میان میتونه خیلی مهم باشه و حق کامل رو به شما به عنوان یک شهروند امریکایی میده. آفتاب شد. خلاصه این که اگر شما شهروند امریکا هستید باید ممنون کسایی باشین که این متمم رو به قانون اساسی امریکا اضافه کردن. قانون شماره 14 یادتون نره. چی شد؟ دوباره حل شد. الکل پیدا نمی‌کنم اینجا، مشروبات الکلی پیدا نمی‌کنم که بخوام نشون بدم توی این آشپزخونه، ولی متمم 18 قانون اساسی امریکا خوردن مشروبات الکلی رو منع میکنه. این قانون البته واسه 1920 دقیقاً 102 سال پیش که حدود چند سال بعدش، حدود 10-12 سال بعد کنار گذاشته شد به خاطر تظاهرات بزرگی که تو امریکا اتفاق افتاد. الان اوکی اینجا میتونید مشروبات الکلی بخورید، ولی اینو یادتون باشه اگه فکر میکنید که امریکا کشوری که همه نشستن دارن مشروب میخورن و اینا، این شکلی اصلا نیست. کشور بسیار مذهبیه و اون چیزی که من در مورد امریکا میدونم کار زیاده. اینجا فقط کار و کار و کار. آخر هفته یه خورده آدم میرن بیرون. نیلا فقط سر صدا کردی یا نذاشتی من کارامو بکنم؟ بیا
متمم 19 باور کنید یا نه تا سال 1920 زنها تو امریکا حق نداشتن که رأی بدن. متمم 19 بهشون اجازه رأی دادن در انتخابات رو میده. How you doing? Good. May I interrupt you? Sure. Hello, guys. This is Jerome. I'm a friend of Mo. You know, I'm really happy to meet him. Okay. What's up? و متمم 22 زمان ریاست جمهوری رئیس جمهور امریکا رو محدود میکنه به 8 سال. میتونه 4 سال باشه، دوباره 4 سال بعد برگرده، ولی بیشتر از اون دیگه نمیتونه باشه که به نظر من یکی از خوبی‌های دموکراسی همینه. یه نفر نداری که 50 سال رهبری کشور باشه و به حرف هیچ کسی هم گوش نده. و اینکه قانون اساسی امریکا 27 متمم داره. اگر وقت دارید، حوصله‌شو دارید، حتما بخونیدشون. خیلی خیلی جالب هستن. من تلاش کردم که اونایی که مهم هستن، جالبن یا به زندگی روزمره ماها تو اینجا ربط دارن براتون توضیح بدم. به نظر من یکی از زیبایی‌های کشور امریکا نه تنها داشتن قانون هاست، بلکه اجرا شدن اون قانون های نوشته شده است. و همونطور که خود اینا میگن واقعا هیچ کسی بالاتر از قانون نیست توی این مملکت. آره استثنایی وجود داره، اگه سیاستمدار باشی، اگه پولدار باشی میتونی یه خورده این ور اون ورش بکنی، ولی در نهایت وقتی که جاش میرسه واقعا هیچ کسی بالاتر از قانون نیست.